به نام خداوند جان و خرد. درود گرم و جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 33 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی، داستان آگاهی یافتن فریدون از کشته شدن ایرج. فریدون نهاده دو دیده براه، سپاه و کلاه آرزومند شاه. چو هنگام برگشتن شاه بود، پدر زان سخن خود کی آگاه بود. همه شاه را تخت پیروزه ساخت، همان تاج را گوهر اندر شناخت. پذیره شدن را بیاراستند، می و رود رامشگران خواستند. تبیره ببردند پیل از درش، ببستند آذین همه کشورش. بدین اندرون بود شاه و سپاه، یکی گردی تیره برآمد ز راه. هیون برون آمد از تیرگر، نشسته برو بر سوار بدرد. خروش برآمد از آن سوگوار، یکی زر تابوتش اندر کنار. و تابوت زر اندرون پرنیان، نهاده سر ایرج اندر میان. ابا ناله و آه با روی زرد، و پیش فریدون شد آن نیک مرد. ز تابوت زر تخته برداشتند، که گفتار او خیره پنداشتند. ز تابوت چو پرنیان برکشید، بریده سر ایرج آمد پدید. بیفتاده از اسب آفریدون به خاک، سپه سر به سر جامه کردند چاک. سیه شد روان دیدگان شد سپید، که دیدن دگرگونه بود از امید. چو خسرو از این گونه آمد ز راه، چنین بازگشت از پذیر سپاه. دریده دروشان نگون کرده کوس، رخ نامداران شده آبیوس. تباره سیه کرده و روی پیل، پراگنده بر تاز اسپانش پیل. پیاده سپهبد پیاده سپاه، پر از خاک سر برگرفتند راه. خروشیدنی پهلوانان به درد، کنان گوشت بازو بران زاد مرد. مبر خورد ز مهر زمانه گمان، نه نیکو بود راستی در کمان. بر این گونه گردد به ما بر سپهر، بخواهد ربودن چو بنمود و چهر. چو دشمنش گیری نماید مهر، وگر دوست خوانی نبینیش چهر. یکی پند گویم تو را من درست، دل از مهر گیتی بباید شست. سپه داغدیل شاه با های و هوی، سوی باغ ایرج نهادند روی. بر او ز کجا چشم شاهان بودی، و را بیشتر جشنگاه آن بودی. فریدون سری شاهپوری جوان، بیامد به بر برگرفتن نوان. بر آن تخت شاهنشهی بنگرید، سری تخت را تیره به شاه دید. سری حوض شاهی و سروی سهی، درخت گل افشان و بید و بهی. برافشاند بر تخت خاک سیاه، به کیوان برآمد فغان سپاه. همه کرد های و همه کند موی، همه ریخت اشک و همه خست روی. میان را به زنار خونین ببست، فکند آتش اندر سرای نشست. گلستانش برکند و سروان بسوخت، به یکبارگی چشم شادی بدوخت. نهاده سری ایرج اندر کنار، سری خویش کرده سوی کردگار. همه گفت که داوری دادگر، بدین بیگنه کشته اندر نگر. به خنجر سرش خسته در پیش من، تنش خورده شیران آن انجمن. دلی هر دو بیداد از آن سان بسوز، که هرگز نبینند جز تیره روز. به داغ جگرشان کنی آژده، که بخشایش آرد بر ایشان دده.
همه خواهم ای داوری کردگار، که چندان امان به هم از روزگار. که از تخم ایرج یک نامور، ببینم ابر کینه بسته کمر. چو این بیگنه را بریدند سر، ببورد سری آن دو بیدادگر. چو دیدم چنین زان سپس شایدم، کجا خاک بالا بپیمایدم. بر این گونه بگریست چندان بزار، همه تاگیا رستشان در کنار. زمین بیستر و خاک بالین اوی، شده تیره روشن جهان بین اوی. دری بار بسته کشاده زبان، همه گفت زار ای نبرده جوان. کس از تاجداران بدین سان نمرد، که تو مردی ای نام بردار و گرد. سرت را بریده بخار اهرمن، تنت را شده کام شیران کفن. خروش و فغان و دو چشم پرآب، ز هر دام و دد برده آرام و خواب. سراسر همه کشورش مرد و زن، به هر جای کرده یک انجمن. همه دیده پر آب و دل پر ز خون، نشسته به تیمار و درد اندرون. چه مایه چنین روز بگذاشتند، همه زندگی مرگ پنداشتند.